20 میلیون آواره شدند از مردم، چند هزار کشته شدند، بچه ها، کودکان، زنها، پیرمردان از کار افتاده ها. این مردم امروز به آب احتیاج دارن، به غذا احتیاج دارن، به لباس احتیاج دارن، به سرپناه احتیاج دارن، به همه لوازم زندگی این مردم امروز احتیاج دارن. ماه رمضان را با این حال ملت پاکستان روزه گرفتن. روز عید فطر است، روز اجتماع است، روز امت اسلامی است. مردم ما باید همت کنند. کمک هایی کرده است دولت جمهوری اسلامی، بعضی از مردم کمک هایی کردند، لکن اینها کافی نیست. بیشتر باید کمک کنیم. این وظیفه همه ماست. این مسئله مهمی است. البته ما نگرانی داریم از بی‌ثباتی سیاسی پاکستان. قدرت‌های متجاوز و سلطه طلب از این وضعیت دارن استفاده میکنن، فرصت طلبها دارن استفاده میکنن، سوء استفاده میکنن. بعضی از دولت‌های متجاوز میخوان پاکستان رو تبدیل کنن به پادگان نظامی خودشون. اینا هم هست. اینا هم نگرانی‌های دیگری است که امیدواریم ملت رشید پاکستان خودشون متوجه باشند. دولت پاکستان وظایفشون رو میدونند و انشاءالله خداوند کمکشون کنه بتوانند به بهترین وجهی خودشون رو از این مصیبت بیرون بکشند.